امشب در 24 همزمان با حذف تجهیزات نظارتی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هشدار داده برجام در آستانه مرگ. وزیر خارجه آمریکا هم گفته تهران در مسیر انزوای بیشتر اقتصادی و سیاسی قرار گرفته. طرح کمک به تقویت دفاع هوایی اسرائیل و متحدان عرب در کنگره. اقدامات آمریکا برای همبستگی متحدانش در برابر ایران. و شروع نهمین اجلاس کشورهای قاره آمریکا در لس آنجلس. کوبا، ونزوئلا و نیکاراگوئه دعوت نشدند. چند کشور دیگه در اعتراض تحریم کردند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته اقدامات ایران برای برچیدن تجهیزات نظارتی آژانس ضربه مرگبار برای برجامه. ایران از بازرسان آژانس خواسته تا در 3 مرکز هسته‌ای دوربین‌های نظارتی رو جمع‌آوری کنند. در واکنش آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا گفته مسیری که تهران در پیش گرفته باعث انزوای بیشتر اقتصادی و سیاسی ایران میشه. گفته ایران باید درخواست‌های نامربوط رو کنار بذاره. وزیر خارجه آمریکا در توییتی نوشته شورای حکام با اکثریت قاطع برای ایران روشن کرده که باید امکان همکاری معتبر با آژانس رو فراهم کنه و نگرانی‌ها رو حل کنه. بلینکن گفته ایران باید از این فرصت برای بازگشت به اجرای کامل تعهدات برجامیش استفاده کنه. همکارم سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میاد که الان آژانس کم و بیش اطلاعات بیشتری داده که این تجهیزاتی که ایران داره حذف میکنه یا برمیچینه کجا هستن؟ فرداد، دقایقی پیش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در بیانیه محرمانه که به اعضای شورای حکام فرستاده خبر از این داده که روز 19 خرداد امروز بنا به درخواست و اراده و تصمیم ایران بازرسان آژانس به 3 منطقه 3 نقطه مختلف رفتند و دوربین‌های نظارتی آژانس رو برچیدند، پیاده کردند. این 3 مرکز، یکیش مرکز تحقیقات هسته‌ای تهران اعلام شده، 2 منطقه دیگر 2 کارگاه تولید قطعات سانتریفیوژ در اصفهان اعلام شده. در ادامه بیانیه آژانس که نسخه از اون به دست رویترز رسیده آمده که از این به بعد با کاهش این نظارت‌ها آژانس دیگه نخواهد تونست که صلح‌آمیز بودن برنامه هسته‌ای ایران رو تایید بکنه. اما ما منتظر این بیانیه بودیم، چرا که رافائل گروسی صبح روز چهارشنبه در کنفرانس خبری خودش اشاره کرده بود که چنین گزارشی رو آژانس به اعضای شورای حکام خواهد داد. آقای گروسی در این کنفرانس خبری نکات مهم دیگری رو هم بهش پرداخته بود، از جمله این که ایران تصمیمش برای برچیدن دوربین‌های نظارتی به 2 دوربین محدود نیست، 27 دوربین رو قرار هست که بر بچینه که این خبر بعداً توسط خود آژانس تایید شد. از این 27 دوربین از آقای گروسی پرسیده شد که آیا این 27 دوربین همگی به نظارت‌های مربوط میشه که در قالب برجام هستند که جوابش بله بود. پرسیده شد که خب چند دوربین دیگه هنوز آژانس در ایران داره که پاسخش 40 خرده‌ای بود، تعداد دقیقی اعلام نکرد. اون 40 خرده‌ای از دوربین‌ها که مونده همگی مربوط به نظارت‌های پادمانی هست، نظارت‌هایی که تحت CSA توافق‌های پادمانی داره بر برنامه هسته‌ای ایران نظارت میکنه، ربطی به برنامه جامع اقدام مشترک برجام نداره و به NPT و پیمان عدم اشاعه تسلیحات هسته‌ای مربوط است. آقای گروسی به این نکته اشاره کرد که اگر که این دوربین‌ها برچیده بشه که طی 1 یا 2 روز نخواهد بود، فرآیندی است که وقت خواهد برد که از امروز آغاز شده به تایید آژانس. آژانس تنها برای 3 تا 4 هفته دیگه میتونه به طور دقیق و مشخص بگه که برنامه هسته ایران در کجا ایستاده، چه سانتریفیوژی داره استفاده میشه، چند درصد داره غنی‌سازی میشه، انباشت اورانیوم غنی‌سازی شده ایران چقدر است و بعد از اون دیگه نمیتونه این رو تایید بکنه و این رو به معنای یک ضربه مهلک به برجام خوانده آقای گروسی. فرداد صبح امروز همکار محمد صمدی هم در این کنفرانس حضور داشته و از آقای گروسی سوالی پرسیده در رابطه با سفر او به اسرائیل که با هم بریم بشنویم. First of all, the resolution is a matter for member states. It's a decision that they take. اول بگویم قطعنامه موضوع کشورهای عضو و تصمیمیه که اونها میگیرن. تصمیم اونها بر اساس توصیه هیچ فردی نیست که به اونها بگوید لطفاً قطعنامه را پیش ببرید یا درخواست‌های دیگری مطرح کنند. خیلی معمول است که حدس و گمان‌هایی در این باره مطرح بشه، مثل اینکه قطعنامه با سفر مدیر کل آژانس به یک کشور مرتبط است. این مطلب عجیبی است، ولی به هر حال من به همه نظرهای مختلف احترام میذارم.
درباره فعالیت‌های افزوده احتمالی ما هنوز مطلع نشدیم. ما می‌دونیم که برنامه‌هایی برای نصب تجهیزات جدید وجود دارد تا ظرفیت‌های موجود را افزایش دهد. قطعاً به محض اینکه مطلع بشیم باید به طور رسمی به شورای حکام گزارش کنیم و قطعاً این کار را بیدرنگ خواهیم کرد و امروز من یک گزارش درباره مسئله برچیدن دوربین‌ها منتشر می‌کنم. سمیرا، یک روز بعد از قطعنامه شورا به نظر میاد که واکنش‌ها هم در ایران و هم در آمریکا داره به این قطعنامه بیشتر و بیشتر میشه. میدونم که وزیر خارجه آمریکا هم که الان در لس آنجلس هست واکنش نشون داده. فرداد، وزیر خارجه آمریکا این روزها درگیر این نشست است. امروز هم در لس آنجلس بود که یک بیانیه منتشر کرد در وبسایت وزارت خارجه در رابطه با قطعنامه‌ای که روز گذشته شورای حکام صادر کرد در رابطه با ایران و نظارت‌های آژانس و پاسخ‌هایی که ایران باید بده. در این بیانیه‌ای که آقای بلینکن منتشر کرده آمده که ایران باید با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همکاری بکنه، اما موضعی که آقای بلینکن در این بیانیه گرفته مشابه موضعی است که جک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا روز گذشته گرفت. اگر یادت باشه آقای سالیوان این دو مسئله را از هم، در واقع مسئله برجام و مسئله اختلافات ایران با آژانس رو از هم جدا کرده بود. عین همین رو میشه در بیانیه آقای بلینکن هم دید که گفته که قطعنامه‌ای که در شورای حکام صادر شده جدای از مذاکرات احیا و برنامه جامع اقدام مشترک است و آمریکا همچنان مایل هست که برجام رو احیا بکنه. یعنی در مجموع داریم می‌بینیم که دولت بایدن داره این مسائل رو از هم تفکیک میکنه و مجزا به اونها نگاه میکنه. آقای بلینکن در بخش دیگری از بیانیه‌اش به این اشاره کرده که راهی که ایران انتخاب کرده یک مقصد بیشتر نداره، یک نتیجه بیشتر نداره و اون همینه که بحران هسته‌ای رو عمیق‌تر بکنه و انزوای سیاسی اقتصادی ایران رو بیشتر از قبل بکنه. آقای بلینکن در این بیانیه میگه که آمریکا همچنان سعی خواهد کرد که بر ایران فشار بیاره که به سمت دیپلماسی بیاد و به سمت کاهش تنش. فرداد. ممنونم از سمیرا قرایی از روبروی کاخ سفید اینجا در واشنگتن دی سی با ما. همونطور که سمیرا هم گفت واکنش‌ها زیاد هست، نه فقط اینجا در آمریکا که وزیر خارجه آمریکا واکنش نشون داده. علی شمخانی هم کمی پیشتر گفته که دبیر شورای امنیت ملی ایران گفته که تنها راه دفاع در برابر قلدری در برجام آژانس اتمی اقدام مقابل. کمی پیشتر هم محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران گفته که باعث تأسفه که به گفته او آژانس توسط یک رژیم نامشروع، طبیعتاً اشاره او به اسرائیل هست، مورد بهره برداری قرار میگیره و حیثیتش زیر سوال میره. در واکنش به این تحولات جمهوری اسلامی گفته که ایران یک قدم عقب نشینی نمیکنه. ابراهیم رئیسی رئیس جمهوری ایران هم گفته که تا الان قطعنامه‌های صادر شده علیه ایران راه به جایی نبرده. سخن ما سخن جدی است. تصور کردید در شورای حکام قطعنامه صادر کنید ما از مواضعمون عقب نشینی خواهیم کرد؟ به نام خدا و به نام ملت بزرگ ایران یک قدم از مواضعمون عقب نشینی نخواهیم کرد. ابراهیم رئیسی بود رئیس جمهوری ایران در واکنش به قطعنامه‌ای که دیروز در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با رأی مثبت 30 کشور و رأی مخالف روسیه و چین به تصویب رسید. نورمن رول مدیرعامل شرکت مشاوره استراتژیک فاروس و مدیر سابق ایران در دفتر اطلاعات ملی از واشنگتن با ماست. آنطوری که وزیر خارجه آمریکا امروز در لس آنجلس گفته ایران داره به سمت فشارهای بیشتر اقتصادی و سیاسی میره، فکر میکنید قدم بعدی برای آمریکا چه خواهد بود؟ Good evening to you and to your viewers. The United States has adopted a measured approach to this ongoing crisis. ایالات متحده آمریکا یک سری اقداماتی رو در مورد این بحران انجام داده. برای ایالات متحده در حال حاضر خیلی اهمیت داره که بتونه با همپیمانانش اقدام مشترکی بکنه در این زمینه. ما به سمت جایی میریم که در واقع تصمیم باید از IAEA گرفته بشه و به سمت شورای امنیت سازمان ملل پیش بره، چرا که ایران در واقع چالش‌های زیادی رو بر علیه این در سر راه این مسئله به وجود آورده و این چالش‌ها رو در ادامه داره. ما در واقع به سمتی داریم پیش میریم که بحران‌های مختلفی با هم دارن به وجود میان. آقای رول، مرحله بعدی چه میتونه باشه؟ فرض بکنید همونطور که شما میگید حتی اگر موضوع به شورای امنیت سازمان ملل متحد هم بره، روسیه و چین پشت ایران احتمالاً خواهند بود، همونطوری که دیروز در شورای حکام بودن.
در تئوری در واقع یک سری تحریم‌های دیگه‌ای به وجود میاد. بخش زیادی از تحریم‌هایی که در حال حاضر هستند تحریم‌های خیلی شدیدی هستند، تحریم‌های بزرگی هستند. در حال حاضر ایالات متحده آمریکا هدفش اینه که بتونه یک بسیج کلی دیپلماتیک علیه ایران بتونه درست بکنه در سطح جهان و فشارهای زیادی رو هم روی چین بذاره که بتونه نفت ایران رو وارد نکنه. چقدر این فشارها به نظرتون میتونه بیشتر بشه؟ یعنی من فکر میکنم احتمالاً در تهران مقامات جمهوری اسلامی میگن ما دوران ترامپ رو پشت سر گذاشتیم، فشارهای حداکثری رو پشت سر گذاشتیم. یک دولت دموکرات، دولت اونم آقای بایدن، چقدر بیش از این میتونه روی ما فشار بذاره؟ ما باید خیلی واضح باشیم در این زمینه. ایران یک کشور خیلی بزرگیه و این فشارها رو تحمل کرده تا الان، ولی خب هزینه زیادی داره، هزینه بسیار زیادی داده و تورم بالا رفته، گرانی بالا رفته، بیکاری بیشتر شده و این وضعیتیه که نتیجهش این بوده که در واقع تظاهرات زیادی که در ایران به وجود اومده و این در تظاهراتی که در ایران وجود داره کاملا مشهوده. ایران باید در واقع در کشوریه که یک گذشته انقلابی داشته و این باعث میشه که در واقع به سمت بحران‌های بیشتر میره. هیچ کدوم از طرف‌ها نمیخوان که این بحران‌ها بیشتر بشه، مخصوصاً که در حال حاضر که روسیه در واقع به اوکراین حمله کرده. بدون شک اسرائیل که نگرانی وجودی داره در مورد برنامه هسته ایران، با دقت و نگرانی احتمالاً داره این تحولات رو دنبال میکنه. نخست وزیر اسرائیل بدون تعارف دیگه گفته که اگر حمله‌ای بشه گروه‌های نیابتی رو کار نداریم، دعوا رو به داخل خود ایران میکشیم. فکر میکنید اگر این شرایط همینطور ادامه پیدا بکنه چقدر احتمال داره که اسرائیل دست به کاری بزنه که تمام معادلات رو عوض بکنه؟ ما باید این رو خیلی واضح بگیم که ایران در واقع خودش رو از طرف پراکسی‌های ایران اینطوری می‌بینه که تحت حمله قرار گرفته و باید بر علیه این که کاری بکنه و اهمیت داره برای اسرائیل که در این زمینه یک قدمی بردارن و میخوان که در واقع برای ایران یک پیام خیلی قوی بفرستن که اگر ایران هر حرکتی رو انجام بده یا اگر گروهایی که در واقع نیابتی هستن کار رو انجام بدن، کار تروریستی انجام بدن، واکنش شدید رو بر علیه ایران انجام خواهند داد. در حال همچنان من معتقد هستم که ایران و اسرائیل نمیخوان وارد یک جنگ در واقع یک جنگ متعارفی بشن که در قدیم وجود داشته و نمیخوان وارد این در واقع جنگ و دعوا با هم بشن. نمیخوان که در واقع این تقابلی که وجود داره تا اینجا پیش بره. این تقابلی هم که بهش اشاره میکنید اگر وجود داشته باشه بین ایران و غرب هست، فکر میکنید چرا دوربین‌های آژانس رو برمیچینن؟ چرا چنین واکنش‌هایی به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نشون میدن؟ ایران داره میخواد تلاش بکنه که نشون بده یا IAEA باشه، سازمان انرژی اتمی باشه یا هر جای دیگه ای که در واقع از طرف جامعه بین‌المللی داره به نمایندگی میکنه، ایران میتونه جواب اینها رو بده و نمیخواد که در واقع به این سیگنال رو داره میفرسته که نمیخواد که همکاری بکنه و اینجا این یک مسئله خیلی خطرناکی وجود داره. در واقع اگر IAEA سوالی بپرسه باید اون طرف جواب رو بده و در واقع ایران که IAEA رو و تحقیقات سازمان انرژی اتمی رو با یک دیوار سنگین مواجه کرده، این خیلی برای در آینده خطرناک خواهد بود و این به این معنیه که در واقع ایران در آینده هم تلاش نخواهد کرد که قانونها رو مراعات بکنه و چیزایی که اونجا وجود داره باهاشون در واقع پیش بره و جلو بره با این قوانینی که در اونجا وجود دارن. سپاسگزارم از شما نورمن رول، مدیر عامل شرکت مشاوره استراتژیک فاروس و مدیر سابق ایران در دفتر اطلاعات ملی از واشنگتن با ما. Thank you, my friend. You did very well. I appreciate your help. طرحی برای کمک به اسرائیل و کشورهای عرب برای تقویت دفاع هوایی علیه ایران راهی کنگره آمریکا شده. بر اساس این طرح دو حزبی پنتاگون با اسرائیل، مصر، عراق و اردن و همینطور اعضای شورای همکاری خلیج فارس از جمله عربستان و قطر برای خنثی کردن تهدیدات سامانه‌های هوایی ایران همکاری و از این کشورها حمایت میکنه. همزمان وال استریت ژورنال از گسترش مذاکرات محرمانه عربستان با اسرائیل خبر داده.
همکارم گلاره هان خبر رو با جزئیات بیشتر دنبال کرده و الان اینجا در استودیو با ماست. چه بیشتر می‌دونیم در مورد این همکاری‌هایی که پیشنهاد شده؟ فرداد وال استریت جورنال همین ساعات پیش مقاله منتشر کرد و جزئیات بیشتری راجع به این قضیه مطرح کرد. وال استریت جورنال میگه بعد از معاهده ابراهیم که در سال 2020 با وساطت آمریکا انجام شد و روابط اسرائیل با یک سری از کشورهای عربی مثل امارات و بحرین بهبود بخشید، شاید بشه گفت این جدی‌ترین و البته جدیدترین حرکت آمریکا برای ایجاد یک اتحاد و همبستگی و یکپارچگی بین متحدین خودش در خاورمیانه هست. در صورتی که این طرح به قانون تبدیل بشه، در واقع کنگره آمریکا به پنتاگون 180 روز وقت میده تا راهکاری برای ایجاد اتحاد بین کشورهای متحد آمریکا در خاورمیانه پیدا بکنن. و در این مقاله به نقل از جان آلترمن که در واقع معاون ارشد بایدن در مرکز تحقیقات امور استراتژی بین‌المللی هستش، جان آلترمن میگه این در واقع وجود این اتحاد یکپارچه در برابر تهدیدات نظامی به ویژه تهدیدات هوایی ایران اجتناب ناپذیره. اما اون چیزی که مهمتر هست تغییر شاکله و تغییر عملکرد ارتش آمریکا در خاورمیانه است. جالب هست همزمان با این موضوع نخست وزیر اسرائیل هم الان به امارات متحده عربی رفته، درست یک روز بعد از همین قطعنامه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. و در این مورد خاصی که داری بهش اشاره می‌کنی، چیزی که جلب توجه می‌کنه اینه که موضوع جمهوری‌خواه دموکرات نیست، فراحزبی موضوع. نکته خیلی خوبیه. بله، این در واقع طرح توسط خانم ارنست که سناتور جمهوری‌خواه هست از ایالت آیووا و همینطور جکی روزن از ایالت نوادا که در واقع سناتور دموکرات هست مطرح شده. اینها از حامیان اصلی این طرح هستند. خانم ارنست امروز بعد از طرح این مسئله در کنگره، در مقابل کنگره آمریکا، با خبرنگاران هم صحبت کرد. اون اشاره کرد به پیشرفت‌های پهپادی ایران و گفت با توجه به حضور بخشی از نیروهای ارتش آمریکا و حضور بعضی از متحدین اصلی آمریکا در منطقه، ایجاد این شبکه دفاعی اجتناب ناپذیر هستش. خانم ارنست گفت موفقیت معاهده ابراهیم نمیتونه تضمین باشه و نمیتونه همیشگی باشه اگه نتونیم در برابر تهدیدات هوایی مستمر آمریکا با توجه به پیشرفت‌هایی هم که در عرصه در واقع صنایع پهپادی داشته، اگه نشه در مقابل این کاری کرد، نمیتونیم امنیت متحدان خودمون رو تضمین بکنیم. جالب هست هم موقع که این توافق ابراهیم صورت گرفت، خیلی ها میگفتن که شاید یه چیزی شبیه توافق اسرائیل با مصر و اردن خیلی در حد دیپلماتیک باشه و بیشتر سمبولیک باشه، ولی این همکاری هایی که دارن میکنن در این بازه زمانی نسبتا کوتاه واقعا شگفت انگیزه که چقدر سریع به مسائل امنیتی و دفاعی هم رسیده. البته این طرح البته توسط این دو نماینده مطرح شده، اما نمایندگان خیلی زیادی از این دفاع کردن و انتظار میره با استقبال زیادی مواجه بشه. با توجه به تحولات اخیری که در زمینه شما بهش اشاره کردین زودتر در زمینه فعالیت‌های هسته‌ای ایران پیش اومده، به نظر میرسه برای متحدین آمریکا الان ایران به یک تهدید جدی تبدیل شده و آمریکا و کنگره آمریکا سعی در قانونگذاری و سرمایه‌گذاری بیشتر برای مقابله با تهدیدات ایران رو داره. ممنونم از تو گلاره هان در مورد طرحی که برای کمک به کشورهای متحد آمریکا در خاورمیانه و کشور عضو شورای همکاری خلیج فارس و اسرائیل، مصر و چند کشور دیگه بود. ممنونم از تو که اینجا در استودیو همراه ما بودید. بیننده 24 هستید با من فرداد فرحزاد. در مورد همین موضوعی که با گلاره صحبت کردم، همونطور که بهتون گفتم نخست وزیر اسرائیل هم به امارات متحده عربی رفته، تصاویرش رو می‌بینید. درست یک روز بعد از قطعنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به نظر میاد که ایالات متحده تلاش میکنه تا هم پیمانانش رو در منطقه بیش از گذشته با خودش همراه بکنه و کمک‌های نظامی دفاعی بکنه. احتمال داره تا حدود یک ماه دیگر هم خود جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا عازم منطقه بشه و با سران عربستان سعودی و اسرائیل دیدار بکنه. کاملیا انتخابی فرد، سردبیر بخش فارسی ایندیپندنت فارسی از نیویورک با ما هست. خانم انتخابی فرد، چطور می‌بینید این افزایش ناگهانی و بیش از پیش همکاری‌های تجاری و نظامی و دفاعی آمریکا با متحدانش در خاورمیانه رو؟
سلام عرض می‌کنم به شما بینندگان محترم. برای ایالات متحده آمریکا چاره‌ای باقی نمونده که اگر همچنان نیاز داشته باشه که بخش افزایش نفت و گاز رو بتونه از اونها تقاضا بکنه، یا در موارد دیگه‌ای که دیدیم در 2 سال گذشته پیش اومده که ایالات متحده احتیاج به همراهی و هماهنگی با اونها داشته، چاره‌ای نداره که منافع اونها رو هم بخواد در منطقه در نظر بگیره. طرح مهم نبودن یا خروج ایالات متحده از منطقه خاورمیانه از دوره آقای اوباما شروع شد و اونا بیشتر توجه خودشون رو معطوف کردن به بخش شرق دور، به چین، به مقابله با تهدید چین، و دیدیم که خب در اثر خروجشون از منطقه و در اثر بی‌اعتنایی به کشورهای به خصوص عرب منطقه شاهد چه وضعیتی بودیم. سال گذشته و در 2 سال گذشته یا 3 سال گذشته حملات متعددی از طرف نیروهای حوثی که گروه‌های نیابتی منسوب به جمهوری اسلامی هستند انجام گرفت. خاطرم هست که آقای روحانی در نیویورک برای مجمع عمومی سازمان ملل آمده بودند که آرامکو مورد حمله قرار گرفت. به کرا در دریای سرخ، در خلیج فارس و دریای عمان دیدیم که کشتی‌های نفتی مورد حمله قرار گرفتن و زمستان گذشته امارات متحده عربی مورد حمله قرار گرفت و ایالات متحده آمریکا هیچ کاری برای حمایت از این متحدین انجام نداد. اما حمله روسیه به اوکراین و بحران انرژی در سطح جهان و مشکلاتی که ایالات متحده را داره تهدید میکنه، الان مجبور هست که به مسئله آزمایش‌های موشکی کره شمالی فکر بکنه و یا حمله احتمالی چین به تایوان. این باعث شده که فکر کنه که لازم داره متحدین منطقه‌ای رو دوباره گرد هم جمع بیاره و حداقل چیزی که میتونه براشون انجام بده دادن یک آرامش خاطر در مورد حملات پهپادی موشکی هستش. یک چیزی به نظر من شبیه گنبد دفاع آهنینی که اسرائیل داره میخوان براشون درست بکنن و این هیچ ارتباطی با طرح ابراهیم هم نداره، با پیمان ابراهیم. همونطور که اشاره کردید این در مورد با کشورهایی هستش که عضو شورای همکاری خلیج فارس هستند و عراق و مصر. عراق و مصر عضو شورای همکاری خلیج فارس نیستند و از شورای همکاری خلیج فارس فقط امارات متحده عربی و بحرین با اسرائیل وارد پیمان ابراهیم شدند و اونطور که خود این کشورها دارن میگن پیمان ابراهیم یک پیمانی هست که فقط منابع اقتصادی و توریستی رو مورد نظر این کشورها قرار داده. اما این طرحی که الان قراره در کنگره مطرح بشه خیلی گسترده تر هست و تمام همپیمانان ایالات متحده آمریکا رو داره پوشش میده و برای مثال میتونیم بگیم که مثلا عربستان سعودی در این روزها خیلی برای ایالات متحده اهمیت داره که هم منافعش تامین بشه از لحاظ انرژی، همین که رابطه‌شون رو خوب بکنه. اگر فرصت داشته باشم یه نکته کوتاه دیگه هم هست که حالا بپرسید. خواهش میکنم. و در مورد اسرائیل و در مورد عربستان سعودی و همینطور ایالات متحده و همین پیمان میتونیم در مورد همین گنبد آهنی که میخوان تشکیل بدن میتونیم بگیم که احتمالاً در گفتگوهای برجام از اونجایی که دیدن مسئله موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی شامل نمیشه در گفتگوها و امکان محدود کردنش وجود نداره و هیچ تضمینی هم وجود نداره که بعد از احیای اون ایران نخواد به این عملیات مخرب خودش در منطقه ادامه بده. چاره‌ای ندارن به غیر از این که اگر میخوان حمایت کشورهای منطقه رو در احیای برجام داشته باشن حداقل بتونن براشون یک پوشش دفاعی ایجاد بکنن. ولی خانم انتخابی فرد همین الان همین کشورهای شورای همکاری خلیج فارس علل خصوص امارات متحده عربی و عربستان بیش از هر کشور دیگری در دنیا هزینه‌های نظامی میکنن. تجهیزات نظامی که عربستان داره قابل مقایسه با بسیاری دیگر از کشورهای منطقه نیست. ولی خودتون هم اشاره کردید مواردی بوده که حملاتی دست کم از سمت گروه‌های نیابتی ایران صورت گرفته و موفقیت آمیز بوده. میخوام اینو ازتون بپرسم که با این همه تجهیزات اگر نتونستند مقابل بعضی از این حملات بایستند، چطور ممکنه با خرج بیشتر و تجهیزات نظامی بیشتر بتونن تغییر ایجاد بکنن؟ خب تجهیزات همیشه عامل بازدارنده هست. شما تجهیزات نظامی که می‌خرین فقط به خاطر این نیستش که بخواید وارد یک جنگ مستقیم بشین، به خاطر حالت دفاعی هست که براتون ایجاد میکنه. در صورت حمله بتونید از خودتون دفاع بکنید. حمله گروه‌های نیابتی اگر مستقیم نخواد جمهوری اسلامی رو به طور مشخص مسئول بدونن بی پاسخ نمونده. میدونیم که ائتلاف به رهبری عربستان سعودی مشغول جنگ بود در یمن، امارات هم جزو این ائتلاف بود. اما اینکه
برگردن به طور مستقیم بخوان جمهوری اسلامی رو مسئول بدونن و وارد یک مخاصمه تمام عیار بشن، میدونیم که نه امکانش هست و نه اصلا خواهان چنین چیزی هستن. ولی نخست وزیر اسرائیل داره این ایده رو مطرح میکنه. الان نمیدونم شنیدید یا نه، 2 روز پیش گفتش که اگر اتفاقی بیفته دیگه با گروه‌های نیابتی ایران کار نداریم، مستقیما خود جمهوری اسلامی رو هدف قرار میدیم. خب این الان شد اسرائیل. شما از من پرسیدید که عربستان سعودی و امارات تسلیحات دفاعی متوجهم. منظورم اینه که به نظر میاد روی کرده دست کم اسرائیل تو منطقه داره تغییر میکنه و الان این اتحادی که داره شکل میگیره ممکنه رو اونها هم تاثیر بذاره. من فکر نمی‌کنم، برای اینکه بارها تکرار کردن که خواهان رابطه خوب با همسایه خودشون ایران هستن. چیزی که میخوان اینه که این رابطه در یک چارچوبی باشه که به اقتصادشون آسیبی نرسه، در امور داخلیشون دخالت نشه و ایران دست از دخالت در جهان عرب برداره. اصلا نمیخوان یه رابطه ای داشته باشن که آمد و شدای بزرگ داشته باشن، دوستان صمیمی باشن، رابطه معقول و منطقی میخوان. اسرائیل در مورد اینکه یک حمله تمام عیار میکنه، شما احتمالاً از من بهتر میدونید که بدون پشتیبانی ایالات متحده آمریکا اسرائیل غیر ممکن هست که بخواد دست به حملات هوایی بزنه که اسمش رو بتونیم بذاریم یک جنگ بر ضد مثلا جمهوری اسلامی یا حمله کنه به ایران. چیزهایی که توی این مدت دیدیم ممکنه که بیشتر بشه، مانند کشتن دانشمندان هسته‌ای، بمبگذاری‌ها، تخریب، عملیات ایذایی، همون عملیاتی که جمهوری اسلامی به طریقی از طریق گروه‌های نیابتی خودش داره انجام میده، مثلا حملات پهپادی و موشکی. ولی من واقعا بعید میدونم که اسرائیل بخواد یه حمله ای رو به اون بزرگی و به اون مقیاسی که در ذهن هممون هست مثل یک عملیات جنگی بزرگ کلاسیک انجام بده. کشورهای منطقه هم اگر که این گنبد دفاعی حفاظ رو داشته باشن، خب حداقل یک کمی امنیت و آرامش بیشتری دارن. من خاطرم هست که زمستان گذشته که امارات بودم، اگر خاطرتون باشه، مراکز نفتی ابوظبی مورد حمله قرار گرفت و دیدیم اگه خاطرتون باشه روزنامه کیهان هم یه چیزایی نوشته بودن که خود دبی رو هم مورد حمله قرار میدن. من از منابع نظامی ایالات متحده آمریکا در دبی شنیدم که حملات زیادی هم به دبی شده بود و تقریبا چند روز جت‌های جنگنده آمریکایی به صورت 24 ساعت داشتن آسمان دبی رو پوشش میدادن که مانع از برخورد حالا هر گونه موشک یا پهپادی که می‌خوایم بگیم به ساختمان‌های دبی بشن. بنابراین امنیت دبی، امارات، کشورهای منطقه از مناظر مختلف برای ایالات متحده آمریکا خیلی اهمیت داره و اینطور نیست که بخواد این شرکای استراتژیک خودش رو بی‌دفاع بذاره. در مورد اسرائیل هم در نهایت هم من فکر میکنم که یک اتفاق، یک احیای برجام، یک گفتگوهای پیشرفت کننده باید انجام بشه. چند دلیل دارم. اول اینکه ما جام جهانی فوتبال رو داریم در قطر برنامه‌ریزی زیادی کرده و پول زیادی خرج کرده. قطر کشوری هست که رابطه خیلی خوبی با اسرائیل و با آمریکا داره، از اون طرف با جمهوری اسلامی هم داره. منافع قطر اصلا اجازه نمیده که بخواد فعلا جنگ در این تابستون شکل بگیره. البته هیچ چیزی محال نیست، ولی به همین دلیلی که دارم بهتون میگم فکر می‌کنم حالا قطر میانجیگری ممکنه بکنه یا به هر دلیل دیگه مانع بشه که اسرائیل هم بخواد یک عملیات بزرگی رو بر ضد جمهوری اسلامی حداقل تا ماه آبان ماه که مسابقات جام جهانی هست رو بخوایم ببینیم پیش بیاد. کاملیا انتخابی فرد، سردبیر بخش فارسی ایندیپندنت فارسی از نیویورک، ممنونم از شما. نهمین اجلاس سران کشورهای قاره آمریکا این هفته بعد از 30 سال دوباره در لس آنجلس در غرب آمریکا برگزار میشه و قراره به موضوعات مهمی مثل مهاجرت و فقر و تسهیل تجارت بین کشورهای قاره آمریکا رسیدگی کنه. آخرین بار بیل کلینتون در سال 94 میلادی در فلوریدا میزبان این کنفرانس بود و این بار بایدن در کالیفرنیا. کالیفرنیا همچنین یک بازیکن کلیدی در موضوع تغییرات آب و هوایی، مهاجرت و سیاست مقابله با کووید، موضوعاتی که انتظار میره محورهای اصلی مذاکرات رهبران در چند روز آینده باشه. بایدن یک طرح 3.2 میلیارد دلاری اقتصادی رو برای کشورهای آمریکایی در نظر داره، مهار جمعیت مهاجرانی که به سوی مرزهای آمریکا سرازیر شدن و کاهش فقر هدف این سرمایه‌گذاری جدیده. تصور کنید این سرمایه‌گذاری 3.2 میلیارد دلاری امریکا را برای 3 کشور السالوادور، هندوراس و گواتمالا که کل جمعیتشون حدود 30 میلیون نفره. این مبلغ تغییر قابل توجهی بر کیفیت زندگی اونها خواهد گذاشت. کامیلا هریس بود معاون رئیس جمهوری آمریکا که در مورد همین اجلاس صحبت می‌کرد. آمریکا از سران کشورهای ونزوئلا، کوبا و نیکاراگوئه که متهم به نقض
دموکراسی در کشورشون هستن دعویت نکرده. از طرفی غیبت رئیس جمهوری مکزیک هم که کشورش دروازه ورود بحران‌های جمعیتی آمریکای مرکزی به آمریکای شمالی، جای خالی برخی از رهبران آمریکا رو در اجلاس پررنگ‌تر کرده. اونچه دیدید واکنش پلیس مخفی آمریکا که محافظ رئیس جمهوری آمریکاست در لس آنجلس بود به یکی از معترضانی که در روبروی ماشین‌های رئیس جمهوری آمریکا فریاد میزد و با اون مقابله کردن. این اتفاق واکنش‌های زیادی در شبکه‌های اجتماعی داشته. عدم دعوت از کوبا، نیکاراگوئه و ونزوئلا همونطور که بهتون گفتم با انتقادات بسیاری هم همراه شده. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از اروان کالیفرنیا با ماست. آقای گوهرزاد، فکر می‌کنید این عدم حضور بعضی کشورها، حالا 3 تاشو که آمریکا دعوت نکرد، بعضی دیگر هم در اعتراض یا شرکت نکردن یا در سطح رئیس دولت شرکت نکردن، چقدر سایه افکنده بر این اجلاس؟ ببینید، درود من بر شما و بینندگانتون و سپاس از دعوت. اینو تا فراموش نکردم. مسئله این است که هنگامی که آقای بایدن این مسیر رو طی کرده که کسانی رو دعوت نکنه، بزرگترین مشکل این هستش که اگر شما از دموکراسی سخن میگویید و اگر از فراگیر بودن سخن میگویید، چرا این کشورها دعوت نیستن؟ وقتی میگوییم که نشست کشورهای قاره آمریکا نباید در اون یه نوع استثناء قائل میشه، هیچ کس براش این مسئله پوشیده نیست که حضور رئیس جمهور برزیل که یک فردی است پاپولیست و اصلا از حتی گفته آقای بایدن رئیس جمهور نباید میشد، در برابر اینکه مثلا کوبا و نیکاراگوئه و اینا ونزوئلا دعوت نشدن، یه مقدار علامت سوال رو بزرگ میکنه. ولی با توجه به هدفی که این بار برای این کار تعیین کردن، بیشتر هدف آمریکا در راستای کاهش مهاجران هست از مرزهای جنوبیش و از همه مهمتر این است که بتونه اون رو با یک کار اقتصادی پاسخگو بشه و در زمینه مسئله محیط زیست و مسائل دیگه خود به خود اینا بهش پیوسته هست. آقای بایدن از دموکراسی سخن گفت، ولی علامت سوال بزرگتر اینجاست که کدوم یک از این کشورها میتونن دارای دموکراسی باشن یا دموکراسی از نظر ایدئولوژیک به یک کشور میاد، به یک کشور دیگه نمیاد. آقای گوهرزاد، بعضیا دارن میگن این نفوذ تاریخی رو که ایالات متحده در کشورهای قاره آمریکا به خصوص در آمریکای جنوبی داشت، به مرور آرام آرام داره از دست میده، به دست چین میسپاره. چقدر فکر میکنید که این در این اجلاس قابل مشاهده است؟ کاملا درسته. ببینید، همکنون هنگامی که امروز آقای بایدن و خانم کامالا هریس تلاش کردن های شرکت‌های بزرگ رو ناگزیر بکنن یا وادار کنن یا توافق ازشون بگیرن، هر گونه بخوایم اسمشو بذارید، که در این کشورهای فقیر آمریکای جنوبی و آمریکای مرکزی بیان و سرمایه گذاری کنن و سرمایه گذاری اونها سبب بشه که مردم کار ایجاد بشه براشون و مهاجرت نکنن به آمریکا و این سیل 2.7 میلیون نفری که در همین از آغاز دوران سال 2022 روانه شدن، اینا حالا همه وارد آمریکا که نشدن ولی از مرزهای کشورشون در حال راهپیمایی ها هستن. این نشون میده که چین با اینکه توانسته مسیری رو بره غیر سیاسی، چین تمام این کارخونه‌های خودش رو برده در این کشورها، جنس ارزان تولید میکنه در این کشورها، به اینها حقوق میده در شرایطی که این کشورها کارگر رایگانتر و ارزانتر هست، حمل و نقل هم از اونجا. چین توانسته اون سایه اقتصادی رو که مورد نیازش هست داشته باشه، ولی یه مسئله مهمه، چین نخواهد توانست سایه سیاسی رو که آمریکا در پیش است در منطقه بگسترونه. آمریکا سالها رو این کار کرده و همکنون با تمام ضعفی که آقای بایدن و دولتش دارن و در چندین جبهه مشغول گسترش کارهای خودشون هستن، ولی نخواهند توانست گرچه مسئله آمریکای لاتین رو حل بکنن، ولی چین هم خوب این مسئله رو در همه جهان داره گسترده میکنه به عنوان یک قدرت بزرگ.
آقای گوهرزاد، همین الان میدونیم که ایالات متحده به دنبال نفت ونزوئلا هست به خاطر این بحران انرژی که در دنیا وجود داره و خیلی ها میگن که آمریکا از این فرصت هایی که داره باید استفاده بکنه برای نفوذ بر تغییر در کشورهایی که به اونها میگه غیر دموکراتیک هستند. به نظرتون این عدم دعوت از کوبا، از نیکاراگوئه و همینطور از ونزوئلا آیا بیشتر کمک کرده به سیاست‌های آمریکا یا عدم حضور اونها این فرصت رو برای دیالوگ از بین برده؟ من با نظر دوم شما بیشتر نزدیک هستم. ببینید جهان 196 کشور داره که اداره میشن و شماری از کشورها هستن که اصلا به صورت غیر رسمی کشور خوانده میشن، یعنی عضو سازمان ملل هنوز نیستن. آیا در این 194 کشور آمریکا تونسته دموکراسی به وجود بیاره که یک باره مسئله کوبا و ونزوئلا در این شرایطی که مورد نظر هست میاد و اوج میگیره؟ خب اگر از کوبا دوران آقای اوباما رو به یاد بیاریم که خب کوبا عقب نشینی کرد از اون شدت رادیکالیسم سوسیالیستی و یا کمونیستی خودش، نیاز داشت به سرمایه‌گذاری آمریکا. نیکاراگوئه خب شکل دیگری داره، ولی اگر از اینا بیایم، ونزوئلا همین چند مدت پیش حاضر شد به آمریکا نفت بده. مسئله اینه که همکنون بار دیگر در وزارت خارجه آمریکا توانستن شاهین‌های جنگی، هاکش به قول من پاور، اونا بتونن قدرت پیدا بکنن و اونا هستن که دارن سیاست خارجی آمریکا رو به گونه‌ای رهبری میکنن. جای این داشت که ونزوئلا میومد از نفت نزدیکش و نفت ارزانترش استفاده میکرد. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا، ممنونم از شما. تصاویر زنده داریم از یک هواپیمای یونایتد که حامل شیر خشک از فرودگاه هیترو در مرکز لندن به دالاس رسیده. قرار در 10 روز آینده محموله‌های بیشتری هم برسه. همطور که می‌بینید یک هواپیمای یونایتد هستش که محموله قابل توجه از شیر خشک رو آورده. فقط هم پروازهای تجاری نیستن. در چند هفته گذشته به خاطر کمبود عمده شیر خشک در ایالات متحده آمریکا، حتی ارتش ایالات متحده هم وارد کار شده و از بعضی از شرکای ایالات متحده در خارج از این کشور محموله‌های شیر خشک رو به آمریکا آوردن. میدونید این کشور چند هفته‌ای بود با بحران کمبود شیر خشک مواجه بود. حتی این تصاویر نوشته بود ویرجینیا در دالاس تگزاس است. امروز از ساعت 8 بعد از ظهر به وقت واشنگتن دی سی جلسات علنی کمیته 6 ژانویه در کنگره شروع میشه. این کمیته که در مورد حمله 6 ژانویه سال 2021 به ساختمان کنگره ایالات متحده تحقیق میکنه. بعد از 11 ماه کار، احضار ده‌ها نفر و بیش از 1000 گفتگو امروز از پشت درهای بسته خارج شده و مجموعی از جلسات عمومی برگزار خواهند شد. دستاندرکاران این کمیته گفتند که حادثه 6 ژانویه نتیجه یک تلاش هماهنگ و چند مرحله‌ای برای لغو نتایج انتخابات 2020 و توقف انتقال قدرت بوده و دونالد ترامپ هم در مرکز این تلاش‌ها بوده. همکارم آرش علایی از داخل ساختمان کنگره با ماست. آرش، بیشتر به ما بگو و ساعتش هم جالب هست. ساعت 8 شب که دیگه اوج پربیننده ترین ساعت تلویزیونی در آمریکا. به نظر میاد که دموکرات ها آماده هستند برای اینکه بخوان به شنوندگان و بینندگان تلویزیونی امریکا و رای دهندگان آمریکایی آخرین تحقیقات خودشون رو در زمینه 6 ژانویه بیان و فاش کنن که چه اتفاقاتی افتاده پشت پرده. ما میدونیم که بیش از 140,000 مدرک مختلفو که خیلی هاش هم از کاخ سفید گرفتند این کمیته تحقیق الان بررسی کردند. همونجور که تو گفتی با بیش از 1000 نفر مصاحبه کردند، چندین و چند دستگیری مختلف، آدمای مختلفی دستگیر شدند و همه اونها بازجویی شدند و الان دموکرات ها میگویند که این یک حرکت هماهنگ بوده از طرف کاخ سفید و دونالد ترامپ داشته هدایت میشده. مدت ها آقای ترامپ راجع به انتخابات آمریکا و راجع به که اون چیزی که ایشون و طرفدارانشون تقلب گسترده در انتخابات میخوندن صحبت کرده و بعد جمعیت رو تهییج کرده، به سمت کنگره فرستاده و بعد باقی قضایا که ما میدونیم در تاریخ آمریکا اتفاق افتاده. بنابراین دموکرات‌ها دارن سعی میکنن که تا اونجایی که میتونن خودشون رو جلوی چشم بیننده های آمریکایی بیارن و این کمیته رو و تحقیقاتش رو. از اون طرف جمهوری خواهان میگویند که از این مسئله 1.5 سال گذشته است
و الان مردم وقتی میرن پمپ بنزین میزنن مشکلشون بنزین گرون قیمته، نه چیزی که در 1.5 سال پیش اتفاق افتاده. جمهوری خواهان معتقدن اون آدم‌هایی که تا حالا باید تصمیمشون رو میگرفتن در مورد مسئله 6 ژانویه تا حالا تصمیمشون رو گرفتن و از این مسئله دیگه رد شدن. حتی بعضی از اون آدم‌هایی که در ابتدا با این قضیه مخالف بودن بعداً می‌دیدیم که نظرشون رو عوض کردن. آرش، همین 2 ساعت پیش کوین مکارتی رئیس اقلیت جمهوری خواهان در مجلس نمایندگان آمریکا هم یک کنفرانس مطبوعاتی داشت و دیدم دموکرات‌ها رو به باد انتقاد گرفت. این جالبه چون خود آقای مکارتی فایل صوتی ازش منتشر شده بود و اون موقع در 6 ژانویه 2021 او هم معتقد بود که آقای ترامپ باید استعفا کنه. ببین، این همونجا که تو گفتی در همین کنفرانس مطبوعاتی آقای مکارتی اومد و گفتش که این کمیته تحقیق 6 ژانویه سیاسی ترین کمیته تاریخ آمریکاست. از 9 نفر عضوش هم 7 تاش از حزب دموکرات هستن و گفتش که هیچ چیز جدیدی یا به قول امریکایی ها بامبشل یا بمب خبری جدیدی در این کمیته تحقیق قرار نیست که به اشتراک گذاشته بشه. همه اتفاقاتی است که ما در 1.5 سال گذشته توسط مطبوعات راجبش پرداختن و ما میدونستیم که چه مشکلاتی در پشت پرده بوده، اما به نظر میاد که آقای کوین مکارتی و بقیه جمهوری خواهانی که اون موقع با دونالد ترامپ زاویه پیدا کرده بودن در طول 1.5 سال گذشته این زاویه‌شون رو باهاشون کم کردن، به خاطر که همونطور گفتی آقای کوین مکارتی الان به طور کامل حمایت میکنه از رئیس جمهوری سابق آمریکا و آقای ترامپ هم میگوید که این اعتماد و این احترام با کوین مکارتی دو طرفه است. در آستانه همین نشستم به خبر رسیدی که FBI یکی از نامزدهای جمهوری خواه فرمانداری میشیگان رو که خودش هم در این تظاهرات شرکت کرده بود دستگیر کرده. خیلی کوتاه اگه بهمون بگی چه انتظار میشه داشت که امروز در این جلسه در غروب شرق آمریکا شنیده بشه؟ انتظار میره که ما تحقیقات این کمیته رو در مورد اینکه نقش دونالد ترامپ در این شورش چه بوده، صحبت هایی که آقای جیمی راسکی نماینده مجلس نمایندگان داشته در مورد تلاش رئیس جمهوری سابق آمریکا برای کودتا علیه خود، احتمالاً جزو مسائلی است که ما زیاد راجبش خواهیم شنید. آرش علایی در کنگره آمریکا ممنونم از تو. ما هم میرسیم به پایان 24 امشب. اجلاس کشورهای آمریکایی قاره آمریکا در کالیفرنیا است. بد نیست تا این برنامه رو هم با تصاویری از سواحل سانتا مونیکا در همین ایالت به پایان ببریم.